داخل به طور کامل آسترکشی شده. آسترکشیش آسترکشی قلفتی. کمد هر خانمی باید حداقل یک مدل وست، اونم از جنس سوزندوزی باشه تا بتونه با تمام شومیزاش استایل کنه. این مدل وست که من اسمش رو شفق گذاشتم یکی از همون مدل هاست که میخوام آموزشش رو به صورت 0 تا 100 در قالب یک مینی دوره و به مناسبت بزرگتر شدن و 4000 تایی شدن کانال تقدیم نگاه شما عزیزان کنم. سلام به کارگاه کوچیک من، خیلی خوش اومدین. اگر دوست دارین این وست رو بدوزید، بدرخشید و خاص باشید تا انتهای این مینی دوره همراه من باشید. برای الگوسازی این وست از الگوی بدون پنس استفاده شده. شما میتونید از الگوی بدون پنس با هر متدی برای الگوسازی این وست استفاده کنید. فقط الگوی بالاتنه رو احتیاج داریم، به الگوی آستین دیگه نیازی نیست. این وست از قسمت پهلوها بازه و به وسیله کمری پهلوها به همدیگه متصل هستن. ببینید ما اینجا درز پهلو دیگه نداریم. و حالا توی قسمت الگوسازی هم بهتون میگم یک مقداری هم از قسمت پهلوها رو ما حذف میکنیم و دوریز میکنیم. قسمت بالا به صورت 2 تکه است. پنل بالا و پنل پایین به صورت جدا هستن. در یکی از تکه ها پنل بالا یک قسمت نواردوزی داره که این نوار رو شما از خود پارچه سوزندوزیتون میتونین تهیه بکنین و به این صورت حالت سجاف زیر داره. پنل زیرش رو هم من در این تکه به صورت پلیسه در آوردم. این تکه ها دیگه سلیقه‌ایه، میتونه جابجا بشه، میتونه پلیسه این سمت باشه یا حالا به هر مدلی که خواستین میتونین این جابجایی رو انجام بدین. من از پارچه مخمل سوزندوزی و مخمل ساده استفاده کردم. شما میتونین از انواع پارچه های کرپ و یا ساتن برای این مدل وست استفاده بکنید. این قسمت پلیسه رو از خود پارچه‌ای که پارچه دوممون هست آماده میکنیم که توی مرحله دوخت طرز پلیسه کردن این قسمت رو بهتون میگم. قسمت داخل به طور کامل آسترکشی شده. آسترکشیش آسترکشی قلفتیه در محل سرشانه ها و در قسمت پایین هیچ درز دوختی مشخص نیست. من آستری رو از جنس خود پارچه مخملم در نظر گرفتم. شما میتونین از انواع پارچه های آستری و یا حتی کره برای آستر این وست استفاده کنین. قسمت پشت هم باز آستر داره. ببینین قسمت رو و این هم قسمت داخلش آستر داره که تماما آسترها از جنس مخمل هستن. خب این از تحلیل و آنالیز مدل وستمون. بریم برای الگو کشی. در انتهای این ویدیو من آموزش رسم یک الگوی بالاتنه بدون پنس رو براتون میذارم که اگر که دوست داشتین از اون الگوی بدون پنس برای برش این وستتون استفاده کنید. قد این وستا روی باسن میتونه کوتاه‌تر یا بلندتر هم باشه، سلیقه‌ایه، ولی من تا روی باسن در نظر گرفتم. گفتیم که قسمت پهلو نداریم توی این وست. من میام از روی سرشانه، از انتهای سرشانه یک مقدار بلندی سرشانه رو کمتر میکنم، سرشانه رو کوچکتر میکنم. معمولا توی وست ها چون قرار زیرش شومیز پوشیده بشه ما مقدار سرشانه رو کمتر میکنیم. از انتهای سرشانه به اندازه 2 الی 3 سانتی متر داخل میشم، علامت میزنم و این رو به صورت یک خط صاف تا پایین امتداد میدم. خب شما میتونین این مقدار هم کمتر بزنید. من 2 سانتی متر رفتم، شما میتونین کمتر هم بگیرید، ولی اگر خواستین کمتر بگیرین حواستون باشه که باید از کنار این کاروری که اینجاست، حلقه‌ای که اینجاست رد بشه، بیرونتر نیفته، به سمت داخل باشه اون خطی که میکشین. پس من میام این نقطه رو به پایین به صورت یک خط صاف وصل میکنم. هر مقدار که در قسمت جلو از سرشانه داخل شدیم روی قسمت پشت هم باید همین کار رو انجام بدیم. از انتهای سرشانه به اندازه 2 الی 3 سانتی متر که من 2 سانتی متر اومدم علامت میزنم و این علامت رو به صورت گونیایی، قاعده گونیا رو میذارم روی خط کمر و به این صورت این خط رو میکشم تا پایین هم امتدادش میدم که این قسمت ها دیگه دورریز الگو میشن. این قسمت ها رو قیچی میکنیم و دیگه نیازی به این قسمت ها نداریم. خب گفتیم که این وست از قسمت کمر
به وسیله یک کمربند به همدیگه وصل میشن. من میام و جای کمربند رو مشخص میکنم. فرضاً من میخوام کمربند اطراف خط کمر باشه. به اندازه این پهنای کمربند میتونه باریک باشه، میتونه پهن باشه. اگر باریک بود میتونین شما ریگلاژ بذارین و این کمری رو تنگ و گشاد بکن. از روی خط کمر من میخوام یک کمری پهن در نظر بگیرم. از روی خط کمر 4 سانتی متر میرم بالا، 4 سانتی متر میام پایین. در قسمت پشت هم باز از روی خط کمر 4 سانتی میرم بالا، 4 سانتی میرم پایین و این خط رو وصل میکنم به اینجا. این رو هم وصل میکنم به اینجا. این میشه این قسمتی که قرمز میکنم میشه پهنای کمری. این هم به همین صورت برای قسمت جلو. خب این کمری رو که جاش رو مشخص کردیم، شما میتونین همین دو تیکه رو هم کپی بردارین ازش و درز پهلوشون رو به هم دیگه بچسبونید و کمریتون بشه. ولی ببینین این حالت رو، ببینید این حالت های نوک‌تیزی که بالا و پایین داره، من ترجیح میدم که کمری رو الگوش رو جدا طراحی بکنم. به این صورت که میام فاصله این خط کمر تا اینجا رو اندازه میزنم، ببینم چقدر احتیاج دارم که کمری من باشه. فاصله رو اندازه میزنم. این خط کمر اندازش 8، این هم اندازش حدوداً 9.5. پس شد 8 و 9.5 که با هم دیگه جمع میشن میشه 17.5. میدونم بلندای کمربندم باید 17.5 باشه، پهناش هم به اندازه 8 سانتی متر باشه و دیگه اصلا با این قسمت کاری ندارم. اینجاها رو مشخص میکنم که بعدا روی پارچه منتقلش کنم، بدونم کمربندم رو اینجا باید وصل کنم. خب این اضافات رو در نهایت قیچی میکنم. حالا میام سراغ تغییراتی که باید توی یقه بدم. یقه این وست رو یک مقدار آزادش میکنیم. از انتهای یقه به اندازه 2 سانتی متر پایین میایم. از گوشه سرشانه هم از این بالا هم به اندازه 1 سانتی متر میایم و هلال گردن رو مجدد طراحی میکنیم. برای قسمت پشت هم ما از گوشه گردن روی خط سرشانه 1 سانت داخل شدیم. پس باید از گوشه گردن روی خط سرشانه هم مجدد 1 سانت برای قسمت پشت داخل بشیم. 1 سانت هم از این پایین میام و هلال گردن پشت رو طراحی میکنم. این قسمت دورریز میشه. اینجا هم این قسمت دورریز میشه. خب حالا من احتیاج دارم که قسمت جلوی الگو رو طراحی بکنم. اول من اضافاتش رو قیچی بکنم و بعد بریم برای طراحی قسمت جلوی الگو. اضافات الگو رو قیچی کردم. با قسمت پشت دیگه کاری نداریم. قسمت پشت به همین صورت روی پارچه میفته. اگر شما میخواین آستری وستتون از جنس خود مخمل باشه، این رو روی 4 لایه بسته میندازیم. اما اگر که خواستین که آستریش جدا باشه، از جنس آستر باشه، یک بار روی 2 لایه پارچه میندازیم، یک بار هم روی 2 لایه آستر میندازیم. این قسمت هم خط مرکز پشت یا خط CB. این رو میذاریم کنار، دیگه با این کاری نداریم. حالا میایم سراغ قسمت جلو. قسمت جلو الگوش به صورت نامتقارنه، به صورت غیر قرین است. اولین کاری که میکنم میام اول قسمت 2 تکه داره. قسمت جلو یه تکه برای بالا، یه تکه برای پایین. قسمت بالا و پایین رو تکه هاش رو مشخص میکنم. بعد قسمت نامتقارنش رو طراحیش رو انجام میدیم. از روی خط کمر، روی خط CF، الان اینجا خط CF، این وست دیگه نیازی به دکمه و جا دکمه نداره. از روی خط کمر به اندازه 5 الی 6 سانتی متر بالا میرم. من به اندازه 6 سانتی متر بالا میرم و به انتهای خط کمر وصل میکنم. این خط رو، خط آبی رنگ رو قیچی میکنم و ادامه الگو سازی ها رو انجام میدم. از این قسمت تکه جلو، از قسمت بالایش من
یه دونه داشتم، یه دونه دیگه هم کپی کردم که اینها رو به این صورت روبروی همدیگه قرار بدم و قسمت بالا رو که به صورت نامتقارنه طراحی بکنم. اما قبلش میام روی این قسمت پایین که زیر قسمت بالای قرار میگیره به اندازه 3 سانتی متر پهناش کمتره. پس میام از انتهای از روی خط CF از قسمت CF به اندازه 3 سانتی متر روی این خط اوریب علامت میزنم. از اینجا هم 3 سانتی متر علامت میزنم. این دوتا نقطه رو به هم دیگه وصل میکنم. پس از قسمت جلو من این مقدار رو حذف کردم. کاری به قسمت پهلو نداشتم. بعد اون رو دورریز میکنم. مجدد اینجا مینویسم CF که موقعی که میخوام روی پارچه بندازم گم نکنم که کدوم قسمت خط CF. خب حالا میام سراغ تکه بالا. تکه بالا من 2 تا ازش دارم. من میام در قسمت پایین کاغذ میچسبونم که ادامه الگو سازی ها رو با هم انجام بدیم. خب این لبه پایین رو من کاغذ چسبوندم. حالا از همین لبه پایینی کاغذ لبه رو من پررنگ کنم که توی تصویر بهتر دیده بشه. این لبه پایینی کاره. کاغذ چسبوندم. حالا از این لبه پایینی به اندازه 6 سانتی متر میام پایین. این برای سجاف سرخود تکه بالاست. از اینجا میام پایین و این خط رو تا میزنم به سمت بالا. اول قیچیش میکنم. حالا از محل همین خط اولیه که 6 سانتو کشیدم این رو تا میزنم و این خطی که اینجا درست شد رو در راستای خط بالایی قیچی میکنم. اینم همینطور. این رو هم در راستای خط بالا در راستای خط CF قیچی میکنم. ببینید وقتی که بازش میکنیم به این صورت در میاد. این فضا رو به پایینش اضافه کردیم که بعد تا میزنیم توی دوغ و به عنوان سجاف ازش استفاده میکنیم. برای این یکی تکه هم 2 تا تکه داشتیم برای قسمت جلو. برای این تکه هم همین کار رو انجام میدیم. برای قسمت پایین هم همینطور. برای قسمت پایین هم اول این اضافات رو قیچی میکنم. یه تکه کاغذ زیرش میچسبونم. کاغذ این سمت رو هم چسبوندم. حالا دوباره 6 سانتی متر اول از این خط از این گوشه از این انتها 6 سانتی متر علامت میزنم. از اینجا هم 6 سانتی متر علامت میزنم و حالا فرقی که میکنه از این وسط هم از وسط این خط اوریبی که داشتم از اینجا هم 6 سانتی متر علامت میزنم. این نقاط رو وقتی به هم دیگه وصل کردم حالا دیواره هاش رو در امتداد همین دیواره های خط قبلی میرم. این رو به صورت یک خط صاف و اینجا رو هم در امتداد خط CF به صورت یک خط کاملا صاف و اضافاتش رو قیچی میکنم. الان این فضایی که قرمز میکنم این فضا به عنوان سجاف به قسمت بالای تکه پایینیمون اضافه شد. 2 تا تکه جلو به این صورت در اومدن که حالا من باید روی یک قسمت حالت نامتقارن رو طراحی بکنم. خب حالا من میخوام روی این تکه یک نوار باریک طراحی کنم. گفتم سلیقه شما میتونید روی این قسمت یا روی این قسمت نوارتون رو طراحی کنید. من میام روی این قسمت به اندازه 3 سانتی متر از بالا از گوشه علامت میزنم. این اندازه کاملا دقیق و یک اندازه باید باشه، چون در نهایت وقتی که داریم کار رو نگاه میکنیم از جلو یک نوار مرتب و صاف باید داشته باشیم. از اینجا هم 3 سانتی متر، از پایین هم 3 سانتی متر
از این گوشه هم 3 سانتی متر و این نقاط رو به هم دیگه وصل میکنم. این رو من بازش میکنم و این قسمت رو برش میزنم. این میشه نوار برای یک قسمت به این صورت که بعد دوخته میشه. پس این میشه جلوی شماره 1، این میشه جلوی شماره 2. حواستون باشه تکه بعدی رو که میخواین داشته باشین و روی پارچه بندازین، حواستون باشه که اگر این رو به این صورت روی پارچه انداختین، این رو به این صورت روی پارچه نندازین که هر دو برای یک سمت در بیاد. حالا موقعی که خواستیم روی پارچه بندازیم دوباره به این نکته اشاره میکنم که این دوتا قشنگ روبروی همدیگه در بیان و هر دو برای یک سمت نشن. برای اینکه مشکل پیدا نکنیم همینجا روی این مینویسیم رو، یعنی این روی پارچه است، اینجا رو، اینم این قسمت رو که وقتی میخوایم روی پارچه بندازیم باید به این صورت، به صورت برعکس روی پارچه بندازیم که رو به رو قرار بگیره. خب این از این قسمت. خب حالا ما برای قسمت جلوی وستمون احتیاج به سجاف داریم، چون قراره که به صورت کامل این وست سجاف بشه. این تکه رو که ما این رو که برش زدیم، این تکه‌ای که کامله و برش نزدیم رو، این خط تایی که داشت رو به پشت تا کرده بودم رو، تاش رو به همون پشت میخوابونم و علامت میزنم انتهای تا رو. این خط تا رو اینجا با ماژیک مشخص میکنم. حالا از این قسمت تا به بعد رو یک کپی ازش برمیدارم. من با یک رنگ دیگه کپی برمیدارم که متوجه بشین چه کار کردم. به این صورت من این رو کپی کردم. ببینید به چه صورت، تا کجا کپی کردم؟ تا اینجا، تا اینجایی که این تا اومده بود. این فضا رو که تا اومده بود روش رو دیگه کپی نکردم. این میشه برای سجاف. خب این میشه سجاف که شما این رو سجاف قسمت بالا روش می نویسم، سجاف بالاتنه. از این 2 عدد لازم داریم، یکی برای سمت راست یکی برای سمت چپ که روی دلای باز پارچه این رو میندازیم که اگر خواستین سجافتون از مخمل باشه که این رو روی مخمل میندازیم. این که شد قسمت رو و این رو من میخوام از پارچه طرحدار روش می نویسم، پارچه طرحدار یک بار روی یک لایه پارچه. پس اینم میره روی یک لایه پارچه. خب این که مربوط بود به قسمت زیر این تکه. ببینید اگر قسمت بالا باشه این میاد قسمت زیرش قرار میگیره، به این صورت زیرش قرار میگیره. این هم از پارچه ساده است، این هم از ساده. روی دلای باز پارچه میندازیم، روی دلای باز از پارچه ساده. خب اگر که شما مقدار مخملتون میرسه، شما این خط CF رو روی دلای بسته بندازین و این قسمت دیگه درز وسط نداشته باشیم که کارمون سنگین بشه. اما اگر پارچتون نمیرسید دیگه مجبورین که روی دلای باز بذارین. پس اگر پارچتون رسید یا روی دلای بسته که سجافش و خودش با هم دیگه یه تیکه در بیان. این هم از این تکه پشت هم که گفتم یا روی دو بار روی دلای باز میندازیم یا یک بار روی چهارلا میندازیم و قسمت جلوی شماره 1 که از پارچه ساده است یک بار روی دلای یک بار روی یک لا، این یک بار روی یک لاس و از پارچه ساده و این قسمت هم یک بار روی یک لای پارچه و از پارچه طرحدار. البته همه اینا سلیقه شما، میتونین پارچه طرحدار
و پارچه های ساده‌تون رو جابجا کنید و حالا مثلا این ساده باشه، این تردار باشه، دیگه این کاملا سلیقه‌ایه. برای قسمت پایین این تکه‌ای که ما برش ایجاد کردیم قراره که پلیسه بدوزیم، چین پلیسه بدوزیم. اون رو وقتی که پارچه‌مون رو پلیسه کردیم بعد الگو رو روش میندازیم. فعلا براش الگویی نیاز نداریم. خب این الگوها آماده شدن، بریم که پارچه‌مون رو آماده کنیم و الگوها رو روی پارچه بندازیم.